سلام تماشابینان گرامی، خلاصه خبرهای مهم 23 مارت تاجیکستان را از پایگاه خبری بامداد برایتان پیشکش میکنیم. شروع میکنیم از یک نگاه کوتاه به سرخط خبر مهم روز در این برنامه. اثرات زمین لرزه در کوهستان مشچو بیش از 700 خانه ویران و بیش از 120 سر چاروا نابود شدند. برای رفع عاقبت‌های زمین لرزه در تاجیکستان کمیسیون مخصوص تشکیل شد. پرونده تروریسم ضد یک جوان تاجیک در قزان برای گویا به دویش فرستادن 550 روبل. پهلوان تاجیک جوانمرد را در امریکا به خاک سپاریدند. حاج محمود جان به 3 یتیم کل از یک عائله خانه تحفه کرد. و اکنون تفصیلات خبرها. با دستور پرزیدنت تاجیکستان امامعلی رحمان برای برطرف سازی عاقبت‌های زمین لرزه شب و صبح 23 مارس سال 2023 کمیسیون جمهوری تأسیس داده شد. این کمیسیون تحت رهبری سروزیر قاهی رسولزاده باید حجم خسارات زمین لرزه را معاین کند. درباره تأسیس کمیسیون جمهوری صبح 23 مارس یک نشر مخصوص برنامه اخبار تلویزیونی تاجیکستان خبر داد. به گفته ساکنان و بنا به عکس‌های نشر شده در شبکه‌های اجتماعی، بر اثر آفت‌های طبیعی چندین منزل ساکنان در ناحیه کوهستان مشچو ولایت سوخت خراب شده است، ولی بنا به خبرهای رسیده خوشبختانه این آفت طبیعی تلفات جانی نداشته است. تلویزیون تاجیکستان بعداً با نشر عکس‌ها خبر داد که سروزیر رسولزاده، رئیس ولایت سوخت، رجب‌بای احمدزاده و دیگر شخصان مسئول علیه به خاطر بازدید از مکان‌های ضرر دیده در ناحیه کوهستان مشچو قرار دارند. شب و صبح 23 مارس سال 2023 تاجیکستان را دو زمین لرزه شدید تکان داد. زمین لرزه اول شب 23 مارس ساعت 9:07 دقیقه به وقت تاجیکستان به عمل آمد. زلزله نگاران تاجیک میگویند مرکز این زمین لرزه شمال و غرب رشت و در 96 کیلومتری شهر خوجند در دهه پلدارک جماعت دیهات لنگر ناحیه کوهستان مشچو جایگیر شده. زمین در عمق 11 کیلومتر لرزیده است. به گفته این منابع قوه زمین لرزه در مرکز آن 5 یا 6 بال، منطقه رشت 4-5 بال و در شهر دوشنبه 3-4 بال را تشکیل نمود. مرکزهای بین المللی زلزله نگاری شدت این زمین لرزه را 5.9 بال برآورد کردند. صبح 23 مارس ساعت 9:53 دقیقه به وقت محلی باز یک زمین لرزه به عمل آمد که قوه آن 4.8 بال را تشکیل داد. مرکز جنبش قشر زمین این دفعه نیز در 7 کیلومتری دهه پلدارک ناحیه کوهستان مشچو جایگیر شده بود. جنبش زمین را ساکنان در گوشه‌های گوناگون تاجیکستان از دوشنبه تا اسفرای و خوجند و همچنین در کشورهای همسایه از جمله در ازبکستان حس کردند. در ناحیه رشت باشد به گفته شاهدان زمین لرزه در تیره‌های خانه مردم را کشوده است. تاجیکستان در یک منطقه زلزله‌خیز قاره آسیا جایگیر شده هر سال در قلمروش صدها زمین جنبی ثبت می شود. بنا به معلومات فوری جمعیت هلال احمر تاجیکستان که روز 23 مارس سال 2023 در صحیفه‌اش در فیسبوک ژورنالیست نظرعلی پیرنظرов نشر کرد، در نتیجه زمین لرزه‌های شب و صبح 23 مارس ساکنان ناحیه کوهستان مشچو در شمال جمهوری خسارات جدی دیدند. از جمله بر اساس این معلومات هلال احمر در دهه پلدارک جماعت لنگر تقریبا 300 خانه ویران شده در حالت صدموی قرار دارند. ساکنان پلدارک شب را در بیرون از جمله در ماشینا روز کردند. در پلدارک حدود 50 سر چاروا نابود شده است. در دهه دشت میانه 14 خانه خسارات جدی دیده حدود 50 سر گاو و گوسفند، بز و اسب مردم هلاک شدند. در دهه پکشیف 58 خانه ویران شده 22 سر گاو و گوسفند و اسبان ساکنان نابود شدند. همچنین بنا به اطلاع هلال احمر در شهرک یرم 30 خانه، در شهرک دیم نوره 120 خانه، در شهرک روغ 200 خانه بر اثر زمین لرزه ویران شده در حالت صدموی قرار گرفتند. خاطررسان میکنیم که این هنوز ارزیابی‌های مقدماتی جمعیت هلال احمر تاجیکستان است. مقامات رسمی درباره حجم خسارات هنوز یگان معلومات ندادند. شب و صبح 23 مارس سال 2023 تاجیکستان را دو زمین لرزه شدید تکان داد. زمین لرزه اول شب 23 مارس ساعت 9:07 دقیقه به وقت تاجیکستان به عمل آمد. زلزله نگاران تاجیک میگویند مرکز جنبش قشر زمین در 132 کیلومتری شمال و شرق شهر دوشنبه و در 50 کیلومتری شمال و غرب رشت، در 96 کیلومتری شهر خوجند، در دهه پلدارک جماعت دیهات لنگر ناحیه کوهستان مشچو جایگیر شده. زمین در عمق 11 کیلومتر لرزیده است. به گفته این منابع قوه زمین لرزه در مرکز آن 5-6 بال،
منطقه رشت 4-5 بال و شهر دوشنبه 3-4 بال را تشکیل نمود. مرکزهای بین المللی زلزله نگاری شدت این زمین لرزه را 5.9 بال برآورد کردند. صبح 23 مارس ساعت 9:53 دقیقه به وقت محلی باز یک زمین لرزه به عمل آمد که قوه آن 4.8 بال را تشکیل داد. مرکز جنبش قشر زمین این دفعه نیز در 6 کیلومتری دهه پلدارک نویه کوهستان مشچو جایگیر شده بود. به ضد یک شهروند 22 ساله تاجیکستان در شهر قزان پایتخت جمهوری تاتارستان روسیه با اتهام مساعدت به فعالیت تروریستی پرونده جنایتی گشودند و اکنون به وی برای مبلغ گذاری سازمان تروریستی تا 15 سال زندان تهدید میکند. بنا به اطلاع دریافتی تلگرام کانال شد، این جوان زاده تاجیکستان گویا به سازمان تروریستی هم در روسیه و هم در تاجیکستان ممنوع داعش یا دولت اسلامی 550 روبل فرستاده است و اون را هم با 2 ترانش. بنا به اطلاع ما شهروند بیکار تاجیکستان به شناسایش 2 مراتبه پول گذرانده است. یک بار 350 روبل و بار دوم 200 روبل مبلغ گذار را معین کردند و او حالا در بازداشتگاه قرار دارد. بعضی او با ماده مساعدت به فعالیت تروریستی پرونده گشودند. خبر میدهد این تلگرام کانال. تفصیلات دیگر این قضیه دسترس نیست. نام جوان دستگیر شده نشر نشده است. معلوم نیست که آیا این تهمت یا پستاوی نوبتی مقامات امنیتی روسیه است که برایشان از حساب بازداشت و تهمت به مهاجران بی‌حقوق بلند نشان دادن نتیجه های کار خود در مبارزه با تروریسم یک امر مقدری شده است. به ویژه با توجه به اینکه در این قضیه سخن درباره یک مبلغ خیلی نوچیز همگی 550 روبل می رود که برابر 7 دلار آمریکایی است و جوان تاجیک حتی این مبلغ نوچیز رو هم گویا 2 مرتبه به داعش فرستاده است. ولی اکنون به این جوان تاجیک در روسیه حکم واقعی زندان تعیین میکند، چون که چنین موردها برای گویا انتقال مبلغ‌های خرد و ریزه به داعش زندانی شدن مهاجران تاجیک در این کشور کم نیست. پایگاه خبری بامداد سال گذشته خبر داده بود که دادگاه حربی حوزه جنوبی روسیه در شهر رستو لب دون روز 29 ایون سال 2022 زاده تاجیکستان فیضعلی حلیموف را با جرم مبلغ گذاری سازمان تروریستی در روسیه ممنوع دولت اسلامی به 9 سال زندان محکوم کرد. دادگاه او را بر اساس ماده 205 کودکس جنایتی روسیه به مساعدت فعالیت تروریستی گناهکار شناخت. دادگاه معین کرد که حلیموف هنگام در ولگراد قرار داشتنش به حساب بانکی که به او یک عضو داعش داده بود 3000 روبل گذرانیده است. گفته می شود در اطلاع دادگاه حربی. ولی حامیان حقوق ادعای مقامات امنیتی روسیه درباره بازداشت دهها مهاجر با اتهام تروریسم و تندگرایی نیز زیر سوال میبرند و میگویند موردهای فراوان ثبت شده است که مقامات امنیتی روسیه برای بلند نشان دادن نتیجه های مبارزه خود با تروریسم و تندگرایی مهاجران بی‌حقوق را با پرونده های بافته و سوخته دستگیر و با جرم تروریسم محکوم به سالهای طولانی زندان میکنند. تماشابینان عزیز، یادآور میشویم خلاصه مهمترین اخبار تاجیکستان را از پایگاه خبری بامداد تماشا دارید. برنامه را ادامه میدهیم. حاجی محمود جان مرادوف وکیل مجلس شهر دوشنبه و رهبر شرکت ساختمانی سرمنزل که با عملهای خیر خود نام برآورده است، روز 23 مارس سال 2023 در روز اول ماه شریف رمضان و روزهای عید نوروز به 3 یتیم کل از یک عائله در دهه صوفیان جماعت عبدالوصیف در کنار شهر وحدت منزل نو استقامتی تقدیم کرده است. در این باره با نشر عکس‌های زیاد از جریان مراسم تقدیم این خانه خبرگزاری دولتی خاور خبر داد. بنا به اطلاع خبرنگاران خاور، این منزل استقامتی که به 3 یتیم کل تحفه شد از 4 اجرت، دالان، آشخانه و حمام عبارت بوده بر اساس طرح زمانوی بنیاد یافته است و با تمام تجهیزات ضروری معاصر برای پیشبرد روزگار تامین می باشد. حاجی محمود جان مرادوف همچنین این 3 یتیم کل را با سر لباس و برای یک مدت با مواد خوراکواری نیز تامین کرده است. همچنین این صاحبکار دست به خیر جهت خریداری سیمجوب‌های آهنین برای با نیروی برق تامین نمودن دهه صوفیان خریداری سیمجوب‌های آهنین 6600 سومانی پول جدا کرده است. حاجی محمود جان مرادوف با عملهای خیر خود شهرت دارد. او از جمله در هر عید رمضان قربان و عیدهای دیگر برای دستپروران یتیمخانه‌ها، طفلان معیوب، سربازان دستارخانه‌های عیدانه تشکیل کرده برای عائله‌های نیازمند کمک‌های خیریه جدا می‌کند. حاجی محمود جان مرادوف امین طور در سال‌های آخر تقریباً به 20 عائله نیازمند خانه و در تحفه کرده است. رزمنده 29 ساله جنگ‌های بدون قاعده یا MMA از تاجیکستان
محمد علی سیدوف را در امریکا به خاک سپردند. محمد علی سیدوف روز 18 مارس سال 2023 بر اثر جراحاتی که هنگام مشق برداشت از عالم چشم پوشید. از او 4 فرزند یتیم ماند. دلیر امری خدایف، یکی از دوستان ورزشگر مرحوم، به رادیو آزادی گفت همسر و 4 فرزند او مقیم امریکا هستند و تصمیم شد که جسدش را به وطن نفرستند. به گفته امری خدایف، محمد علی سیدوف روز 9 مارس هنگام تمرین از هوش رفته است و هنوز سبب به خونریزی مغزی گرفتار شدنش معلوم نیست. مقامات امریکا حادثه را تحقیق دارند و هنوز خلاصه نهایی اعلان نشده است. افزود دلیر امری خدایف. محمد علی سیدوف که تا حال یگان بار در میدان شکست نخورده بود، بر اثر هنگام مشق لت خوردنش روز 18 مارس سال 2023 در امریکا جان باخت. محمد علی سیدوف سال 1994 در تاجیکستان به دنیا آمده. قبلا به ورزش جوی جیسو مشغول بود. اخیرا محمد علی به MMA گذشت و در این رشته ورزش 2 پیروزی به دست آورد. یگان بار مغلوب نشده بود. متاسفانه رشته عمر این پهلوان تاجیک با چنین صورت فاجعه‌ای بر اثر جراحات هنگام مشق برداشتش کنده شد. به شعبه وزارت کارهای داخله در نوع روشن با عریضه مرد 40 ساله ساکن نوع مذکور مراجعت نموده است که هنگام در دهه رزدوش قرار داشتنش مرد 54 ساله ساکن امین نوعیت در حالت مستی با جبر دیده مناقشه نموده با واسطه کارد 1 مرتبه به شکمش زده است که در نتیجه ضرر جسمانی برداشته در بیمارخانه بستری گردیده است. از روی این حادثه تفتیشات ادامه دارد. 21 مارس سال 2023 تقریبا ساعت 21:20 راننده автомашین تمغه مرسدس بنز شووالیف شورت سال تولدش 1986 ساکن نویه دنغره هنگام حرکت با автомашینش با همراهی اویله و پسرش از سمت نویه دنغره به سمت نویه بلجوان در نویه تیمور ملک از روده دوره واسطه نقلیاتش نبرآمده автомашین را چپه نموده است. در نتیجه پسر نوبالغش شووالیف بلال سال تولدش 2011 به سلامتی جراحات گوناگون جسمانی برداشته در بیمارخانه به هلاکت رسیده است. از روی این حادثه تحقیقات ادامه دارد. به شعبه وزارت کارهای داخله در نوع اسماعیل سالمانی عریضه مرد 43 ساله ساکن شهر پنجکین وارد گردیده است که ماه فوریه سال 2023 شخصان نامعلوم با رای پنهانی از جای کارش مهمانخانه زهره واقع در کوچه افسرزاد یک عدد تلفن موبیلی تمغه سامسونگ 52 را دزدیده از جای حادثه غیب شدند. ضرر رسانیده شده 3200 سومانی را تشکیل می‌دهد. هنگام گذرانیدن چاره‌بینی‌های اپراتیوی جستجویی از جانب کارمندان میلیشیا جوانزن 23 ساله ساکن شهر خوجند با گمان صادر نمودن جنایت دزدی دستگیر کرده شد. اوید به این حادثه تفتیشات ادامه دارد. تماشابینان عزیز و گرامی، این بود مرور به خلاصه چند خبر مهم امروز تاجیکستان. خبر و گزارش‌های بیشتر از تاجیکستان و درباره تاجیکستان و اطراف آن را در سامانه پایگاه خبری بامداد در این نشانه پیگیری نمایید: www.bomdad.com. خوش باشید.